سلام و درود، خوش اومدید به این ویدیو. امروز اومدم بهتون بگم که چجوری داخل ماینکرافت بدراک با لایتر پرواز کنید. اول روی بخش ستینگز میزنید، بعد روی بخش تاچ میزنید و روی این گزینه میزنید. بعد اینجا 3 تا گزینه براتون میاد. ما با گزینه اول کار داریم، رو گزینه اول میزنیم و روی این بخش میزنیم. بعد که وارد بازی شدیم فقط کافیه الایترا بپوشیم، چند بار بپریم و فایرورک بزنید. ببین چقدر راحت میره، خیلی راحته. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. لطفاً چنل رو ساب کنید، ویدیو لایک کنید و یک کامنت بذارید. و تا ویدیوهای بعدی خداحافظ.